ماهی سیاه کوچولو، نوشته صمد بهرنگی. شب چله بود. ته دریا ماهی پیر 12,000 تا از بچه ها و نوه هاشو دور خودش جمع کرده بود و برای اونها قصه می گفت. یکی بود یکی نبود. یه ماهی سیاه کوچولو بود که با مادرش در جویباری زندگی می کرد. خونه یه ماهی کوچولو و مادرش پشت سنگ سیاهی بود. زیر سقفی از خزه شبها دوتایی زیر خزه ها می خوابیدند. ماهی کوچولو حسرت به دلش مونده بود که یک دفعه هم شده مهتابو توی خونهشون ببینه. مادر و بچه صبح تا شام دنبال همدیگه می افتادن و گاهی هم قاطی ماهیای دیگه می شدن و تون تون توی تیکه جا می رفتن و بر می گشتند. این بچه یکی یک دونه بود، چون از 10,000 تخمی که مادر گذاشته بود تنها همین یه بچه سالم در اومده بود. چند روزی بود که ماهی کوچولو تو فکر بود و خیلی کم حرف می زد. با تنبلی و بیمیلی از این طرف به اون طرف می رفت و بر می گشت. بیشتر وقتا هم از مادرش عقب می افتاد. مادر خیال میکرد بچهش کسالتی داره که به زودی برطرف میشه، اما نگو که درد ماهی سیاه از چیز دیگه ای بود. یه روز صبح زود آفتاب نزده ماهی کوچولو مادرش رو بیدار کرد و گفت مادر، میخوام با تو چند کلمه حرف بزنم. بچه جون، حالا وقت گیر آوردی؟ حرفتو بذار برای بعد. بهتر نیست بریم گردش؟ نه مادر، من دیگه نمیتونم گردش کنم. باید از اینجا برم. حتما باید بری؟ آره مادر، باید برم. آخه صبح به این زودی کجا میخوای بری ها؟ میخوام برم ببینم آخر جویبار کجاست. میدونی مادر، من ماهاست تو این فکرم که آخر جویبار کجاست. هنوز که هنوزه نتونستم از چیزی سر در بیارم. از دیشب تا حالا چشم به هم نذاشتم و همش فکر کردم. آخرشم تصمیم گرفتم خودم برم آخر جویبار رو پیدا کنم. دلم میخواد بدونم جاهای دیگه چه خبرایی هست. منم وقتی بچه بودم خیلی از این فکر را میکردم. خیلی جونم، جویبار که اول و آخر نداره، همینه که هست. جویبار همیشه روونه و به هیچ جایی هم نمیرسه. آخه مادر جون، مگه نه اینه که هر چیزی به آخر میرسه؟ شب به آخر میرسه، روز به آخر میرسه، هفته، ماه، سال. این حرفای گنده گنده رو بذار کنار. پاشو بریم گردش. حالا موقع گردشه، نه این حرفا. نه مادر، من دیگه از این گردشا خسته شدم. میخوام راه بیفتم برم ببینم جاهای دیگه چه خبرایی هست. ممکنه فکر کنی یک کسی این حرفا رو به ماهی کوچولو یاد داده، اما بدون که من خودم خیلی وقت در این فکرم. البته خیلی چیزام از این و اون یاد گرفتم. مثلا اینو فهمیدم که بیشتر ماهی‌ها موقع پیری شکایت میکنن که زندگیشون رو بی خودی تلف کردن. دائم ناله و نفرین میکنن و از همه چیز شکایت دارن. من میخوام بدونم که راستی زندگی یعنی که توی تیکه جا هی بری و برگردی تا پیر بشی و دیگه هیچ، یا اینکه طور دیگه هم توی دنیا میشه زندگی کرد. بچه جون، مگه به سرت زده؟ دنیا یعنی چی؟ دنیا همینجاست که ما هستیم. زندگی همینه که ما داریم. در این وقت ماهی بزرگی به خونه اونها نزدیک شد و گفت همسایه، سر چی با بچت بگو مگو میکنی؟ انگار امروز خیال گردش کردن نداری. مادر ماهی به صدای همسایه از خونه بیرون اومد و گفت چه سال و زمانه‌ای شده، حالا دیگه بچه ها میخوان به مادرشون چیز یاد بدن. چطور مگه مادر؟ ببین این نیم وجبی کجا میخواد بره؟ دائم میگه میخوام برم ببینم دنیا چه خبره. چه حرفای گنده ای؟ کوچولو، ببینم تا از کی تا حالا عالم و فیلسوف شدی و ما رو خبر نکردی. خانم، من
نمیدونم شما عالم و فیلسوف به چی میگی. من فقط از این گردش ها خسته شدم. نمیخوام به این گردش های خسته کننده ادامه بدم. الکی خوش باشم و یه دفعه چشم باز کنم ببینم مثل شما پیر شدم و هنوزم همون ماهی چشم و گوش بستم که بودم. واه چه حرفا. من هیچ فکر نمی کردم بچه یکی دونم اینطوری از آب در بیاد. نمیدونم کدوم بدجنسی زیر پای بچه نازنینم نشسته. هیچ کس زیر پای من ننشسته. من خودم عقل و هوش دارم. میفهمم. چشم دارم و میبینم. خواهر اون حلزون پیچ پیچی یادت میاد؟ آره خوب گفتی. زیاد پاپی بچم میشد. بگم خدا چی کارش کنه. بس کن مادر. اون رفیق من بود. رفاقت ماهی و حلزون دیگه نشنیده بودیم. منم دشمنی ماهی و حلزون نشنیده بودم. اما شما سر اون بیچاره رو زیر آب کردین. این حرفا مال گذشته است. شما خودتون حرف گذشته رو پیش کشیدید. حقش بود بکشیمش. مگه یادت رفته اینجا و اونجا می نشست و چه حرفایی می زد؟ پس منم بکشید چون منم همون حرفا رو میزنم. چه درد سرتون بدم؟ صدای بگو مگو ماهیای دیگر رو به اونجا کشوند. حرفای ماهی کوچولو همه رو عصبانی کرده بود. یکی از ماهی ها گفت خیال کردی به تو رحمم میکنیم؟ دیگری گفت فقط یک گوشمالی کوچولو میخواد. برید کنار، دست به بچم نزنید. یکی دیگه از اونها گفت خانم وقتی بچه‌تو اونطور که لازمه تربیت نمی‌کنی باید سزاشم ببینی. من که خجالت میکشم در همسایگی شما زندگی میکنم. دیگری گفت تا کارش به جاهای باریک نکشیده بفرستینش پیش حلزون پیره. ماهیا تا اومدن ماهی سیاه کوچولو رو بگیرند دوستانشون رو دوره کردن و از معرکه بیرون بردند. مادر ماهی سیاه تو سر و سینش میزد و گریه میکرد و میگفت وای بچم داره از دستم میره. چی کار کنم؟ چه خاکی به سرم بریزم؟ مادر برای من گریه نکن. به حال این پیر ماهیای درمونده گریه کن. یکی از ماهی‌ها از دور داد کشید توهین نکنیم وجبی. دومی گفت اگه بری و بعد پشیمون بشی دیگه رات نمیدیم ها. سومی گفت اینا هوسای دوره جوونیه نرو. چهارمی گفت مگه اینجا چه عیبی داره؟ پنجمی گفت دنیای دیگه‌ای در کار نیست. دنیا همینجاست برگرد. ششمی گفت اگه سر عقل بیایی و برگردی اون وقت باورمون میشه که راستی ماهی فهمیده‌ای هستی. هفتمی گفت آخه ما به دیدن تو عادت کردیم. به من رحم کن. نرو. اما ماهی کوچولو دیگه با اونها حرفی نداشت. چند تا از دوستان همسن و سالش اون رو تا آبشار همراهی کردن و از اونجا برگشتند. دوستان به امید دیدار فراموشم نکنید. دوستانش گفتن که چطور میشه فراموشت کنیم؟ تو ما رو از خواب خرگوشی بیدار کردی. به ما چیزایی یاد دادی که پیش از این حتی فکرش هم نکرده بودیم. به امید دیدار دوست دانا و بیباک. ماهی کوچولو از آبشار پایین اومد و افتاد توی برکه پر آب. اولش دست و پاشو گم کرد اما بعد شروع کرد به شنا کردن و دور برکه گشت زدن. تا اون وقت ندیده بود که اون همه آب یک جا جمع بشه. هزارها کفش ماهی توی آب وول می‌خوردند. ماهی سیاه کوچولو رو که دیدن مسخرش کردن و گفتن ریختشو باش. تو دیگه چه موجودی هستی؟ خواهش میکنم توهین نکنید. اسم من ماهی سیاه کوچولوه. شما هم اسمتون رو بگید تا با هم آشنا بشید. ما همدیگر رو کفش ماهی صدا میکنیم. دارای عصر و نسب. از ما خوشگلتر تو دنیا پیدا نمیشه. مثل تو بیریخت و بدقیافه نیستی. من هیچ خیال نمیکردم شما اینقدر خودپسند باشید. باشه من شما رو میبخشم چون این حرفا رو از روی نادونی میزنید. کفش ماهی ها یک صدا گفتند یعنی ما نادونیم؟ اگه نادون نبودید میدونستید در دنیا خیلی دیگه هم هستن که ریختشون برای خودشون خیلی هم خوشاینده. شما حتی اسمتون هم مال خودتون نیست. کفش ماهی ها خیلی عصبانی شدن اما چون دیدن ماهی کوچولو راست میگه از در دیگه در اومدن و گفتن اصلا تو بی خود به در و دیوار میزنی. ما هر روز از صبح تا شام دنیا رو میگردیم اما به غیر از خودمون و پدر مادرمون هیچ کس رو نمیبینیم مگه کرمای ریزه که اونا هم به حساب نمیان. شما که نمیتونید از برکه بیرون برید چطور از دنیا گردی دم میزنید؟ مگه غیر از برکه دنیای دیگه هم داریم؟ دست کم باید فکر کنید که این
از کجا به اینجا میریزه؟ خارج از آب چه چیزهایی هست؟ خارج از آب دیگه کجاست؟ ما که هرگز خارج از آب رو ندیدیم. به سرت زده بابا. حالا مادرتون کجاست؟ ناگهان صدای زیر قورباغه اون رو از جا پروند. قورباغه لب برکه روی سنگی نشسته بود. جست توی آب و اومد پیش ماهی و گفت من اینجام، فرمایش. سلام خانم بزرگ. حالا چه وقت خودنماییه؟ موجود بی اصل و نسب. بچه گیر آوردی و داری حرفای گنده گنده میزنی؟ من دیگه اونقدر عمر کردم که بفهمم دنیا همین برکه است. بهتره بری دنبال کارت و بچهای منو از راه به در نبری. 100 تا از این عمره هم بکنی بازم یه قورباغه نادون درمونده بیشتر نیستی. قورباغه عصبانی شد و جست زد طرف ماهی سیاه کوچولو. ماهی تکون خورد و مثل برق در رفت. در پر از پیچ و خم بود. جویبار هم آبش چندین برابر شده بود. اما اگه میخواستی از بالای کوها ته دره رو نگاه کنی، جویبار رو مثل نخ سفیدی میدیدی. یه جا یه تخت سنگ بزرگی از کوه جدا شده بود و افتاده بود ته دره و آب رو به دو قسمت کرده بود. مارمولک درشتی به اندازه کف دست شکمش رو به سنگ چسبونده بود، از گرمی آفتاب لذت می‌برد و نگاهی می‌کرد به خرچنگ گرد و درشتی که نشسته بود روی شنهای ته آب. اونجا که عمق آب کمتر بود داشت قورباغه‌ای رو که شکار کرده بود می‌خورد. ماهی کوچولو ناگهان چشمش افتاد به خرچنگ و ترسید. از دور سلامی کرد و خرچنگ چپ چپ به اون نگاهی کرد و گفت چه ماهی با ادبی. بیا جلو کوچولو بیا. من میرم دنیا رو بگردم. هیچم نمیخوام شکار جنابالی بشم. تو چرا اینقدر بدبین و ترسویی ماهی کوچولو؟ من نه بدبینم و نه ترسو. هر جا که چشمم میبینه و عقلم میگه به زبون میارم. خب بفرمایید ببینم چشم شما چی دید و عقلتون چی گفت که خیال کردی ما میخوایم شما رو شکار کنیم؟ دیگه خودتو به اون راه نزن. منظورت قورباغه است؟ تو هم که پاک بچه شدی بابا. من با قورباغه ها لجم، برای همین شکارشون میکنم. میدونی اینا خیال میکنن تنها موجود دنیا هستن و خوشبخت هم هستن. من میخوام بهشون بفهمونم که دنیا واقعا دست کیه. پس تو دیگه نترس جونم. بیا جلو بیا. خرچنگ این حرفا رو گفت و پسکی راه افتاد طرف ماهی کوچولو. اونقدر خنده‌دار راه میرفت که ماهی بی اختیار خندش گرفت و گفت بیچاره تو که هنوز راه رفتن بلد نیستی. از کجا میدونی دنیا دست کیه؟ ماهی سیاه از خرچنگ فاصله گرفت. سایه‌ای بر آب افتاد و ناگهان ضربه‌ای محکم خرچنگ رو توی شنها فرو کرد. مارمولک از قیافه خرچنگ چنان خندش گرفته بود که لیز خورد و نزدیک بود خودشم بیفته تو آب. ماهی کوچولو دید پسر بچه چوپانی لب آب ایستاده و به اون و خرچنگ نگاه میکنه. یه گله بز و گوسفند به آب نزدیک شدن و پوزه هاشون رو در آب فرو کردن. صدای ماما و بابا دره رو پر کرده بود. ماهی سیاه کوچولو اونقدر صبر کرد تا بزها و گوسفندا آبشون رو خوردن و رفتند. اون وقت مارمولک رو صدا زد و گفت مارمولک جان، من ماهی سیاه کوچولویی هستم که میرم آخر جویبار رو پیدا کنم. فکر میکنم تو جونور عاقل و دانایی باشی. اینه که میخوام چیزی از تو بپرسم. هرچی میخوای بپرس. در راه من خیلی از مرغ سق و اره ماهی و پرنده ماهی خار میترسوندن. اگه تو چیزی درباره اینا میدونی به من بگو. اره ماهی و پرنده ماهی خار این طرفا پیداشون نمیشه. مخصوصا اره ماهی که توی دریا زندگی میکنه. اما سقاک همین پایینا ممکنه باشه. مبادا فریبشو بخوری و توی کیسش بری. چه کیسه‌ای؟ مرغ سقا زیر گردنش کیسه‌ای داره که خیلی آب میگیره. در آب شنا میکنه. گاهی ماهیا ندونسته وارد کیسه‌ای میشن و یه راست میرن توی شکمش. البته اگه مرغ سقا گرسنش نباشه ماهیا رو در همون کیسه ذخیره میکنه و بعد میخوره. حالا اگه ماهی وارد کیسه شد دیگه راهی بیرون اومدن نداره؟ هیچ راهی نیست مگه اینکه کیسه رو پاره کنه. من خنجری به تو میدم که اگه گرفتار مرغ سقا شدی این کار رو بکنی. مارمولک توی شکاف سنگ خزید و با خنجر بسیار ریزی برگشت. ماهی کوچولو خنجر رو گرفت و گفت مارمولک جان، تو خیلی مهربونی. من نمیدونم چطوری از تو تشکر کنم.
تشکر لازم نیست جونم، من از این خنجرها خیلی دارم. وقتی بیکار میشم میشینم و از تیغ گیاها خنجر میسازم و به ماهیای دانایی مثل تو میدم. مگه قبل از منم ماهی از اینجا گذشته؟ خیلی ها گذشتن. اونا حالا دیگه برای خودشون دسته‌ای شدن و مرد ماهیگیر رو به تنگ آوردن. میبخشید حرف میاره. اگه به حساب فضولی هم نذاری بگو ببینم ماهیگیر رو چطور به تنگ میارن؟ آخه نه که با همن، همین که ماهیگیر تو رو انداخت وارد تور میشن و تو رو با خودشون میکشن میبرن ته دریا. من دیگه مرخص میشم. بچه هم بیدار شدند. مارمولک رفت توی شکاف سنگ. ماهی سیاه ناچار راه افتاد، اما همینطور سوال پشت سر سوال بود که دائم از خودش میکرد. ببینم راستی جویبار به دریا میرسه؟ نکنی که سقاک زورش به من برسه؟ راستی قرمایی چطور دلش میاد هم جنسای خودشو بکشه و بخوره؟ پرنده ماهیخوار دیگه چه دشمنی با من داره؟ حالا دیگه آب اونقدر زیاد شده بود که ماهی سیاه راستی کیف میکرد. بعدم به ماهیای زیادی برخورد. از وقتی که از مادرش جدا شده بود ماهی ندیده بود. به زودی میون ماهیا چو افتاد که ماهی سیاه کوچولویی از راههای دور اومده و میخواد بره آخر رودخونه رو پیدا کنه و هیچ ترسی هم از مرغ سقا نداره. چند تا از ماهیای ریزه وسوسه شدن که با ماهی سیاه برن، اما از ترس بزرگترها صداشون در نیومد. لب رودخونه دهی بود. زنان و دختران ده توی رودخونه ظرف و لباس میشستند. ماهی کوچولو مدتی به هیاهوی اونها گوش داد و مدتی هم آبتنی بچه ها رو تماشا کرد و راه افتاد. رفت و باز هم رفت تا شب شد. زیر سنگی گرفت خوابید. نصف شب بیدار شد و دید ماه توی آب افتاده و همه جا رو روشن کرده. ماهی سیاه کوچولو ماه رو خیلی دوست داشت. پیش ماه رفت و گفت سلام ماه خوشگلم. سلام ماهی سیاه کوچولو، تو کجا؟ اینجا کجا؟ جهان گردی میکنم. جهان خیلی بزرگه، تو نمیتونی همه جا رو بگردی. باشه هر جا که تونستم میرم. دلم میخواد تا صبح پیشت بمونم، اما ابر سیاه بزرگی میاد طرف من که جلوی نورم رو بگیره. ماه قشنگ، من نور تو رو خیلی دوست دارم. دلم میخواست همیشه روی من بتابه. ماهی جون، راستش من خودم نور ندارم. خورشید به من نور میده، منم اون رو به زمین میتابونم. راستی تو هیچ شنیدی که آدما میخوان تا چند سال دیگه پرواز کنن بیان روی من بشینن؟ غیر ممکنه. کار سختیه، ولی آدما هر کار دلشون بخواد. ماه نتونست حرفشو تموم کنه. ابر سیاه رسید، روشو پوشوند و شب دوباره تاریک شد. ماهی سیاه تک و تنها موند. چند دقیقه مات و متحیر تاریکی رو نگاه کرد. بعد زیر سنگی خزید و خوابید. صبح زود که بیدار شد بالای سر چند تا ماهی ریزه دید که با هم پش میکنند. تا دیدن ماهی سیاه بیدار شده یک صدا گفتن صبح بخیر. ماهی سیاه زود اونها رو شناخت و گفت صبح بخیر. بالاخره دنبال من راه افتادید؟ یکی از ماهیای ریزه گفت آره، اما هنوز ترسمون نریخته. فکر مرغ سقا راحتمون نمیذاره. شما زیادی فکر میکنید. همش که نباید فکر کرد. راه که بیافتیم ترسمون به کلی میریزه. اما تا خواستن راه بیفتن دیدن که آب دور و برشون بالا اومد و سرپوشی روی سرشون گذاشته شد و همه جا تاریک شد و راه گریزی هم نموند. ماهی سیاه فوری فهمید که در کیسه مرغ سقا گیر افتادند. دوستان، ما در کیسه مرغ سقا گیر افتادیم، اما راه فرارم به کلی بسته نیست. ماهی ریزه ها شروع کردن به گریه‌زاری و یکیشون گفت ما دیگه راه فراری نداریم. تقصیر توئه که زیر پای ما نشستی و ما رو از راه به در بردی. حالا همه ما رو قورت میدن و دیگه کارمون تموم میشه. ناگهان صدای قهقهه ترسناکی در آب پیچید. این مرغ سقا بود که میخندید و میگفت
چه ماهی ریزه هایی گیرم اومده. راستی که دلم براتون میسوزه. هیچ دلم نمیاد قورتتون بدم. ماهی ریزه ها به التماس افتادن و گفتن حضرت آقای مرغ سقا، ما تعریف شما رو خیلی وقت پیش شنیدیم. اگه لطف کنیم منقار مبارک رو یک کمی باز کنید که ما بریم بیرون. همیشه دعاگوی وجود مبارکتون خواهیم بود. من نمیخوام همه شما رو قورت بدم. ماهی ذخیره دارم. اون پایین رو نگاه کنید. حضرت آقای مرغ سقا، ما که کاری نکردیم، ما بیگناهیم. ماهی سیاه کوچولو ما رو از راه به در برده. ترسوا، خیال کردین این مرغ حیله‌گر معدن بخشایشه که اینطوری التماس میکنید؟ تو نمیفهمی چی داری میگی. حالا میبینی حضرت آقای مرغ سقا چطور ما رو میبخشه و تو رو قورت میده. آره میبخشمتون، اما یه شرط داره. شرطتون رو بفرمایید قربان. این ماهی فضول رو خفه کنید تا آزادیتون رو به دست بیارید. قبول نکنید، این مرغ حیله‌گر میخواد ما رو به جون همدیگه بندازه. من نقشه‌ای دارم. اما ماهی ریزه ها اونقدر در فکر رهایی خودشون بودن که فکر چیز دیگه ای نکردن. ریختن سر ماهی سیاه کوچولو. ماهی سیاه کوچولو به طرف کیسه عقب می نشست و آهسته می گفت ترسوا، به هر حال گیر افتادید، راه فراری ندارید. زورتونم به من نمیرسه. باید خفت کنیم، ما آزادی میخوایم. عقل از سرتون پریده؟ اگه منو خفه هم بکنید بازم راه فراری پیدا نمی کنید. گولشو نخورید. تو این حرفا رو برای این میزنی که جون خودتو نجات بدی، وگرنه اصلا فکر ما رو نمی کنی. پس گوش کنید، راهی نشونتون بدم. من میون ماهی‌های بیجون خودم رو به مردن میزنم. اون وقت ببینم مرغ سقا شما رو رها میکنه یا نه. اگه حرف من رو قبول نکنید با این خنجر همتون رو میکشم، یکی سر رو پاره پاره میکنم، در میرم و شما. بس دیگه، من تحمل این حرفا رو ندارم. این بچه ننه نازنازی رو چرا دیگه همراه خودتون آوردید؟ ماهی کوچولو خنجرش رو در آورد و جلوی چشم ماهی‌های ریزه گرفت. اونها ناچار شدن پیشنهاد ماهی کوچولو رو قبول کنند. دروغکی با هم زد و خوردی کردن. ماهی سیاه خودش رو به مردن زد و اونا بالا اومدن و گفتن حضرت آقای مرغ سقا، ماهی سیاه کوچولو رو خفه کردیم. کار خوبی کردید. حالا به پاداش همین کار همتون رو زنده قورت میدم تا توی دلم یه گردش حسابی بکنین. ماهی ریزه ها دیگه مجال پیدا نکردند. به سرعت برق از گلوی مرغ سقا رد شدن و کارشون ساخته شد. اما ماهی سیاه همون وقت خنجرشو کشید و به یک ضربت دیواره کیسه رو شکافت و در رفت. مرغ سقا از درد فریاد کشید و سرشو به آب کوبید، اما دیگه نتونست ماهی کوچولو رو دنبال کنه. ماهی سیاه رفت و رفت و رفت، باز هم رفت تا ظهر شد. حالا دیگه کوه و دره تموم شده بود و رودخونه از دشت همواری میگذشت. از راست و چپ چند رودخونه کوچک دیگه هم به اون پیوسته بودند و آبشو چند برابر کرده بود. ماهی سیاه از فراوانی آب لذت می‌برد. ناگهان به خودش اومد و دید که آب ته نداره. این بر رفت، اون بر رفت، به جایی بر نخورد. اونقدر آب بود که ماهی کوچولو توش گم شده بود. هر طور که دلش میخواست شنا کرد و باز سرش به جایی نخورد. ناگهان دید یک حیوان دراز و بزرگ مثل برق به طرفش حمله میکنه. یک اره و دو دم جلوی دهنش بود. ماهی کوچولو فکر کرد همین حالاست که اره ماهی تیکه تیکش کنه. زود به خودش جنبید و جا خالی کرد و اومد روی آب. بعد از مدتی دوباره رفت زیر آب که ته دریا رو ببینه. وسط راه به گله ماهیا برخورد. هزاران هزار ماهی. از یکیشون پرسید رفیق، من غریبم، از راههای دور میام، اینجا کجاست؟ نگاه کنی یکی دیگه. رفیق، به دریا خوش اومدی. همه رودخونه و جویبارها به اینجا میریزن. البته بعضی از اونا هم به باطلاق فرو میرن. هر وقت دلت خواست میتونی داخل دستای ما بشی.
ماهی سیاه کوچولو شاد بود که به دریا رسیده. گفت بهتر اول گشتی بزنم بعد بیام داخل دسته شما بشم. دلم میخواد این دفعه که تور مهد ماهیگیر رو میبرید منم همراه شما بشم. به همین زودی به آرزوت میرسی. حالا برو گشتتو بزن. اما اگه روی آب رفتی مواظب ماهی خار باش که این روزا دیگه از هیچ کس پروایی نداره. هر روز تا 4-5 تا ماهی شکار نکنه دست از سر ما بر نمیداره. اون وقت ماهی سیاه از دسته ماهیای دریا جدا شد و خودش به شنا کردن پرداخت. خیلی آسون میتونه الان به سراغ من بیاد، اما من تا میتونم زندگی میکنم. نباید به پیشواز مرگ برم. البته اگه یه وقتی ناچار با مرگ روبرو شدم که میشم مهم نیست. مهم اینه که زندگی یا مرگ من چه اثری در زندگی دیگران داشته باشه. ماهی سیاه کوچولو نتونست فکر و خیالش رو بیشتر از این دنبال کنه. ماهیخوار اومد و اون رو برداشت و برد. ماهی کوچولو لای منقار دراز ماهیخوار دست و پا میزد، اما نمیتونست خودش رو نجات بده. ماهیخوار کمرگاه اون رو چنان سفت و سخت گرفته بود که داشت جونش در میرفت. آخه یه ماهی کوچولو چقدر میتونه بیرون از آب زنده بمونه؟ ماهی فکر کرد که کاش ماهیخوار همین حالا قورتش بده تا دست کم آب و رطوبت داخل شکم اون چند دقیقه جلوی مرگشو بگیره. با این فکر به ماهیخوار گفت چرا من زنده قورت نمیدی؟ من از اون ماهیایی هستم که بعد از مردن بدنشون پر از زهر میشه. ماهیخوار چیزی نگفت و فکر کرد که آی حقه باز، چه کلکی تو کارته؟ نکنی میخوای منو به حرف بیاری که در بری؟ اگه به خشکی برسم دیگه کارم تمومه. اگه ماهی میدونم که میخوای منو برای بچت ببری، اما تا به خشکی برسیم من مردم. بدنم کیسه پر زهری شده. چرا به بچه‌هات رحم نمی کنی؟ ای شیطون، احتیاطم خوب کاریه. تو رو خودم میخورم و برای بچه هم ماهی دیگه شکار میکنم. اما ببینم کلکی تو کار نباشه. نه، هیچ کاری نمیتونی بکنی. ماهیخوار در همین فکرها بود که دید بدن ماهی سیاه شل و بی حرکت موند. با خودش فکر کرد یعنی مرد؟ حالا دیگه خودم هم نمیتونم اون رو بخورم. ماهی به این نرمی و نازکی رو بی خود حروم کردم. این بود که ماهی سیاه رو صدا زد که بگه آهای ماهی کوچولو، هنوز نیمه جونی داری که بتونم بخورمت؟ اما نتونست حرفش رو تمام کنه، چون که همین که منقارش رو باز کرد ماهی سیاه جستی زد و پایین افتاد. ماهیخوار دید بعد جوری کلا سرش رفته، افتاد دنبال ماهی سیاه کوچولو، اما ماهی مثل برق در هوا شیرجه میرفت و از اشتیاق آب دریا بیخود شده بود و دهن خشکش رو به باد مرطوب دریا سپرده بود. اما تا رفت توی آب و نفسی تازه کرد، ماهیخوار مثل برق سر رسید و این بار چنان به سرعت ماهی رو شکار کرد و قورت داد که ماهی کوچولو تا مدتی نفهمید چه بلایی به سرش اومده. فقط حس میکرد که همه جا مرطوب و تاریک و راهی نیست و صدای گریه‌ای میومد. وقتی چشماش به تاریکی عادت کرد، ماهی بسیار ریزی رو دید که گوشه گز کرده بود و گریه میکرد و ننش رو میخواست. ماهی سیاه نزدیک شد و گفت کوچولو پاشو در فکر چاره‌ای باش. گریه میکنی و ننتو میخوای که چی؟ تو دیگه کی هستی؟ مگه نمیبینی دارم از بین میرم؟ ننه من دیگه نمیتونم با تو بیام تور ماهیگیر رو به دریا ببرم. بس کن بابا، تو که آبروی هرچی ماهی پاک بردی. ببین من میخوام ماهیخوار رو بکشم و ماهی ها رو آسوده کنم، اما قبلش باید تو رو بیرون بفرستم که رسوایی به بار نیاری. تو که در خودت میمیری، چطور میخوای ماهیخوار رو بکشی؟ از همین تو شکمش رو پاره میکنم. حالا گوش کن ببین چی میگم. من شروع میکنم به فرو خوردن و این ور و اون ور رفتن که ماهیخوار قلقلکش بشه و همین که دهنش باز شد و شروع کرد به قاه قاه خندیدن تو بیرون بپر. پس خودت چی؟
فکر منو نکن. من تا این بدجنس رو نکشم بیرون نمیام. ماهی سیاه این رو گفت و شروع کرد به وول خوردن و اینور و اونور رفتن و شکم ماهیخوار رو قلقلک دادن. ماهی ریزه دم در معده ماهیخوار حاضر ایستاده بود. تا ماهیخوار دهنش رو باز کرد و شروع کرد به قاه قاه خندیدن، ماهی ریزه از دهن ماهیخوار بیرون پرید و در رفت و کمی بعد در آب افتاد. اما هرچی منتظر موند از ماهی سیاه خبری نشد. ناگهان دید ماهیخوار همینطور پیچ و تاب میخوره و فریاد میکشه تا اینکه شروع کرد به دست و پا زدن و پایین اومدن و بعد افتاد توی آب. بازم دست و پا زد تا از جنب و جوش افتاد. اما از ماهی سیاه کوچولو هیچ خبری نشد و تا به حال هم هیچ خبری نشده. ماهی پیر قصه‌ش رو تموم کرد و به 12,000 تا از بچه‌ها و نوه‌هاش گفت که وقت خوابه و باید برن بخوابن. بچه‌ها و نوه‌ها گفتن مادر بزرگ نگفتین اون ماهی ریزه چطور شد؟ ماهی پیر گفت اونم بمونه برای فردا شب. حالا وقت خوابه. شب بخیر عزیزای من. شب بخیر. 11,999 ماهی کوچولو شب بخیر گفتن و رفتن خوابیدن. مادر بزرگم خوابش برد، اما ماهی سرخ کوچولوی خوابش نبرد. شب تا صبح همش در فکر دریا بود.